خیلی وقت بود که میخواستم بهتون یاد بدم که چطور کوزه های سفالی رو پتینه کنید. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امروز همونطور که اول ویدیو گفتم میخوام بهتون یاد بدم که چطور روی این کوزه های زیبا برای خودتون پتینه بکنین و یک کوزه دکوراتیو خیلی قشنگ توی خونه خودتون داشته باشین. این کوزه ها رو هر کسی نسبت به انصاف خودش واقعا پتینه شدهش رو به قیمت های متفاوتی توی مغازه ها به فروش میرسونه. از 1 میلیون، 2 میلیون، 3 میلیون بگیر تا حالا هر قیمتی که همونطور که گفتم انصافشونه. من اینا رو چند گرفتم؟ این دوتا کوزه رو گرفتم 400,000 تومان. این کوزه هم اگر اشتباه نکنم گرفتم 700,000 تومان. تازه مطمئنم از این ارزونتر هم پیدا میشه. تو این تاریخی که الان بهتون میگم، یعنی 30 بهمن 1403. ولی اینو میخوام بهتون بگم که با همچین قیمت معقولی، با چند تا دونه رنگ و یه دونه ابر و دستمال، شما خودتون میتونین کوزه های پتینه خیلی زیبایی رو درست بکنین و توی خونتون ازشون استفاده بکنین. حالا وسیله چیا نیاز داریم؟ در درجه اول سنباده نیاز داریم که با این سنباده ها سطوح ناصاف کوزمون رو در درجه اول صاف میکنیم و بعد شروع به کار میکنیم. دستمال نیاز دارین. حالا چند تا دم دستتون داشته باشین، هم برای در واقع تنظیم کردن رنگ روی کوزتون به کارتون میاد، هم برای تمیز کردن سطح کوزتون. پرایمر نیاز دارین که در درجه اول قبل از شروع هر کاری باید روی سطح کوزتون رو پرایمر بزنین، بعد روش رنگ رو اجرا بکنین. برای ایجاد رنگ و ضربه زدن روی بومتون هم میتونین از ابرها استفاده کنین، هم از قلموها استفاده بکنین، هم از دستمال استفاده بکنین. هر ستای اینها حالا تو پروسه کار میبینین من خیلی وقتا ترکیبی کار میکنم، یعنی اصلا خودم مقید نمیکنم که حتما با قلمو یا حتما با ابر. هر جا دیدم حسم در واقع یاری میکنه با ابر، هر جا دیدم دوست دارم با قلمو. حالا میبینین که چجوری اجرا میکنم. در مورد بافتی که روی سطح کوزه ها ما ایجاد میکنیم، تکنیک های متفاوتی هست. خیلی با خمیر تکسچر این کار رو میکنن. تکسچر هایی که آماده بیرون هست رو میتونین روی کوزه‌تون کار بکنین. خیلی با پودر سیمان، با پودر مل، با پودر سنگ. من امروز با پودر سیمان و پودر مل که با رنگم ترکیب میکنم، اون بافت مورد نظرم رو روی سطح کوزم اجرا میکنم. پس پودر سیمان و پودر مل هم از چیزایی هستش که بهتره که تهیه بکنین که داشته باشین حتما. یه اسپری آب نیاز دارین که در پروسه کار هر جا رنگ خوش میشه و میخواین سطحتون مرطوب باشه، برای اینکه رنگ بهتر ضربه زده بشه از آب استفاده بکنین. و در نهایت هم از رنگ‌های اکریلیک استفاده میکنیم یا رنگ‌های مخصوص کهنه‌کاری که میتونین تهیه بکنین. مغازه‌ها دارن، ولی حالا من تو پروسه کار هر کدوم که دیدم میخوام استفاده کنم، همون لحظه اسم رنگ رو براتون می‌نویسم که بدونین از چه رنگی استفاده کردم و همین. برو بریم. اولین کاری که میکنیم سطح کوزمون رو همونطور که گفتم با سنباده شروع میکنیم. سنباده کشی که قسمت‌های ناصافش و چیزایی که برجسته است و در واقع اضافه صاف بشه و سطح کوزه ما یک دست بشه. که سنباده زنیتون تموم شد، باید این گردای در واقع روش رو پاک بکنیم. دستمالتون رو نمدار بکنین. حالا زیرش رو آبم میتونین بگیرین. من الان
با این اسپری هم نمدار میکنم و روی سطح کارم میکشم. اینم تا این مرحله میذاریم خشک بشه کامل سطحش. بعد روی سطح کارمون رو کلا میخوایم پرایمر بزنیم. داخل یه در ظرف یه بار مصرف پرایمرمو میریزم به این صورت و بعد با یه قلموی اینجوری میزنم توی پرایمرم و روی کل سطح کارم میکشم. پرایمری هم که دارم میزنم پرایمر اکریلیک هستش، پای آبه، زود خشک میشه. خب به این صورت کل کارم رو پرایمر زدم، میذارم که کامل خشک بشه. حالا من توی این مرحله چی کار میکنم؟ کلاً من واسه پتینه کردن اول یه رنگ زمینه به کوزم میزنم. خب حالا هم شما میتونین یک دست رنگ تیره روی کارتون بزنین، بعد روش شروع کنین با رنگ‌های روشن‌تر در واقع بازی بکنین و بافت ایجاد بکنین، یا برعکس رنگ زمینه رو میتونین روشن بکنین بعد روش شروع کنین بافت‌های رنگی دیگر رو اعمال بکنین. الان من میخوام یه رنگ قهوه‌ای بسازم و این کوزه چون تقریبا بزرگه رنگ زیاد میبره، مثلا اینطوری نیست که من بتونم یه ذره از این قهوه‌ای مثلا به این بزنم. الان یک عالم رنگ میسازم و روی کل کوزم و یک دست رنگ تیره میزنم، میذارم خشک بشه، بعد وارد مرحله بعدی میشم. من یک کوچولو سفیدم اضافه میکنم. خب این ترکیبی شد که من ساختم. زرد و قرمز و آبی و مشکی رو قاطی کردم. میخوام یه توناژ سردی کوزم داشته باشه، آبیشو بیشتر ریختم. حالا ممکنه که به هر دلیلی این رنگ کم بیاد و من مجبور بشم وسط رنگ زدنم دوباره رنگ بسازم. اصلا نگران دو دست شدن رنگ زمینتون نباشین، چون که اصلا ذات پتینه توی این تفاوت سطح و رنگه و میبینین که یه جایی خیلی قشنگترش هم ممکنه که بکنه. الان اینو روی کوزه میزنیم ببینیم چقدر کاور میکنه، اگه لازم شد دوباره درستش میکنیم. برو بریم. حالا توی این مرحله هم با قلمو میتونین کل کارتون رو رنگ کنین، هم این ابرها رو میتونین توی رنگتون بزنین و همینجوری به صورت نامنظم روی کار بکشین. ولی من با قلمو الان میخوام کار بکنم. رنگ روی سطح کوزتون راحت‌تر بچرخه میتونین که اول روی سطح کوزتون رو مرطوب کنین، بعد رنگ رو روش کامل بکشین که راحت‌تر سر بخوره و کاور بکنه. من حالا الان این کارو نکردم. رنگمو غلیظ‌تر دارم میذارم و هر جا لازم بشه قلمو میزنم توی آب و روی سطح کارم میکشم. اگر دوست دارین حتما در حین کار دستکش دستتون بکنین. من چون میخوام مسلط باشم به کار معمولا دستکش دستم نمیکنم. من این داخلشم رنگ میکنم کامل که وقتی از بالا دیده میشه رنگ یک دست و یک نواخت همه جا دیده بشه، ولی این با سلیقه هر جور میل خودتون. بعد با یه قلموی کوچیک‌تر الان این داخل دسته ها رو رنگ میکنم. خب
خب یه قلمو بردارم، یه قلمو ریز و اینجاها رو رنگ کنم. دستکش دستتون کنید، مثل من نباشین. من دیگه بدنمو به باد دادم با این کارا. خب الان میذارم این کامل خشک بشه. یکی دیگه از کوزه هم همین رنگی میکنم. زمینه رو میخوام 2 تا کوزه رو تیره کنم، یک کوزه رو روشن کنم. الان چون رنگم اضافه اومد، اون یکی کوزه رو رنگ میکنم، دیگه نشون نمیدم چون مثل همینه پروسش. میذاریم کامل خشک بشه، بعد میریم وارد مرحله بافگذاریش میشیم. این تا اینجای کار. 2 تا کوزه‌مو رنگ تیره زدم، گذاشتم خشک شد. حالا میخوام بافگذاریش رو انجام بدم. بیاین جلو. الان توی این مرحله کاری که میکنم همون رنگی که ساختم ریختم توی ظرفم و میخوام بهش سیمان اضافه بکنم. پودر سیمانم و قاطی رنگم میکنم و هم میزنم. حالا توی این ظرف قهوه‌ای هم ریختم، خیلی مشخص نیست. ببینین به چه حالتی شد، چه حالت غلیظی پیدا کرد. الان این رو میخوام روی سطح کوزم بکشم که اون حالت برجسته رو به من بده. کاری که میکنم این ابرم رو میزنم توی بافتم و روی سطح کارم اینجوری ضربه میزنم. چون سیمان زود خشک میشه باید یه خورده پروسه کارتون سریع باشه، ولی این بافت خشنی که میده رو من خیلی دوست دارم، برای همین از سیمان استفاده میکنم. با ضربه قلمو هم میتونین این کار رو بکنین. حالا من الان با ابر دارم انجام میدم. به صورت نامنظم جاهای مختلفی که میخواین میزنین. بعضی جاها ابرتون رو عمودی افقی میکشین که بافته نامنظمی بشه. یه جاهایی میتونین خیلی غلیظ‌تر بذارین، یه جاهایی میتونین نرم‌تر بذارین. این دیگه کاملا سلیقه‌ای هستش. خیلی دوست ندارم که بافت‌ها زیاد باشن. دلم میخواد که واقعا خیلی یه حاله کمرنگی از بافت مشخص بشه، برای همینه که خیلی زیاد نمیزنم. خب ببینیم به چه صورت شد. الان ترکیب رنگ و سیمان من خوش شد، میبینین دست میزنم کامل خشکه. حالا شما میتونین به همین حالت بذارین، من معمولا میذارم به همین حالت بمونه. هم میتونین که روش سنباده بکشین که یه خورده سطح کارتون نرمتر بشه با سنباده نرم. مثلا اگه یه جاهایش خیلی تیزه میتونین یه سنباده بکشین که
تیزیای روی کار فقط کنده بشه یا صاف بشه. ولی میگم من خودم این اتفاق رو خیلی دوست دارم که این حالت تیزی و بافت رو به من بده. میبینین این حالت رو نمیدونم توی دوربین چقدر مشخصه، کاملا انگار مثلا این کوزه از زیر خاک الان در اومده. در همین حد واقعا بر من کافیه و همینقدر برجسته میذارم باقی بمونه. حالا کاری که میخوام رنگ‌گذاریمو شروع بکنم روش. من میخوام یه تم آبی کارم داشته باشه نسبت به حالا جایی که میخوام این گلدون رو بذارم، این کوزه رو بذارم. حالا یه ترکیبی بکنم ببینم چی در میاد، بعد بهتون حتما میگم که چه رنگی با چه رنگه. فعلا آبی و زرد رو دارم قاطی میکنم، بعد بهش سفید اضافه میکنم. بعد ببینیم به این صورت داره میشه. الان برای اینکه رنگم رو روی کوزم بزنم مقداری با این اسپری آبم سطحش رو خیس میکنم که رنگ روش خوب بخوابه. بعد با این ابرم میزنم توی رنگم. حالا شما میتونید با قلم و این کار رو بکنید. بعد شدت رنگم رو میگیرم، نمیخوام خیلی رنگم غلیظ باشه. بعد که شدت رنگ رو گرفتم به این صورت شروع میکنم روی کارم ضربه زدن. بعد یادتونه بهتون گفتم که از هر ابزاری میتونین استفاده بکنین و خودتون رو مقید نکنین. من تو این مرحله دستمالم رو خیس میکنم و یه جاهایی رو با دستمال شروع میکنم اینجوری محو کردن. یعنی اصلا خودتون رو محدود به یک ابزار نکنید. این باعث میشه که اصلا هم انرژی خیلی خوبی بگیرین از پروسه کارتون، همین که نترسین اگه یه جا کم شد یه جا زیاد شد خراب شد، با هر ابزاری میتونین کنترلش کنین. رنگ ها رو به صورت پراکنده بذارین. قرار نیست که کل کار ما یک رنگ بشه. میدونین چی میگم؟ یعنی این قهوه‌ای باید از زیر معلوم بشه، آبی هم توی کار بچرخه. بعد یه جاهایی اینطوری کنین، از بالا به پایین، از چپ به راست، افقی و عمودی خط بندازین. دوباره با دستمال میرم اون جایی که رنگ زیاد داره رو شدتش رو کم میکنم. حالا توی کار کردن به مرور زمان دستتون میاد. این کاری که من الان دارم میکنم دفعه اول ممکنه براتون سخت باشه یا حالا کم و زیادی پیش بیاد، ولی به مرور کامل دستتون میاد. میبینید من حتی رو سطح کارم هم آب میزنم. اصلا ترس بی ترس تو کار با من. شجاع باشی، دنیا به آخر نمیرسه، باور کنید. یه خورده باید سرعت عملتون فقط توی این کار بالا باشه که رنگاتون خوش نشه.
این از نتیجه نهایی این کوزمون. ببینین چقدر جذاب شد. حالا نسبت به سلیقه خودتون هر چقدر که بخواین میتونین این رنگ‌های روشنش رو اضافه تر هم بکنین. من به سلیقه خودم تا این حد کار کردم. حالا میخوام گلدون دومم و پودر مل اضافه بکنم بهش. یعنی به این رنگم پودر مل اضافه میکنم و هم میزنم. خب میبینیم به چه صورت شد. دوباره یه بافت این چنینی به ما داد که میخوایم دوباره روی کوزمون اجراش بکنیم. شروع میکنم همون کاری که رو کوزه قبل کردم روی این اجرا میکنم. اینم از کوزه دوممون که من همون پروسه رو دقیقا روش اجرا کردم. یک دست رنگ زمینه زدم، گذاشتم خوش شد. رنگم رو با پودر مل ترکیب کردم، باف گذاری کردم، گذاشتم خوش شد. بعد سنباده زدم. حالا الان میخوام با این رنگ که ترکیب سفید و اوکر و قهوه‌ای هست، حالا براتون می‌نویسم، روش لکه گذاری و پتینم رو انجام بدم توسط ابر. برو بریم. حالا یه دست رنگ روشن‌تر میخوام روش برم. همینو یکم با سفید قاطی میکنم. دیگه تو این مرحله ضربه هامو آرومتر میزنم که خیلی یهویی لکه پررنگی نندازه. ببینیم به چه صورت شد. یه جاهایش رو من تیره تر کردم، یه جاهایش رو روشن تر. حالا اینم باز به سلیقه خودتونه. از هر طرفی که بذارین قشنگی و جذابیش به اینه که یک بافتی رو به شما میده. اینم به این صورت. این راستش من همین جوریشو دوست دارم. دروغ چرا؟ همون رنگ دستو زدم و بافگذاری و کم سنباده کشیدم و همین حالتش برای من خیلی قشنگه. حالا یه کوچولو دارم فکر میکنم که مثلا رنگ سفید اینجاها بزنم، ولی بازم نه خیلی زیاد. حالا ببینم که این رنگش رو حفظ بکنه. ببینین اینو واقعا در همین حد کم
سفید کار کردم، اگر که مشخص باشه. سنگینه ها، خیال نکنیم به راحتی دارم میچرخونم. در همین حد، چون 2 تا کار دیگه هم حس کردم یه خورده شلوغه، اینو خواستم یه خورده خلوت‌تر کار کنم. حالا میذارم به مرور زمان، اگر دیدم شاید لازمه اضافه میکنم بهش، ولی به نظرم همین جوریش الان خیلی قشنگه. خب اینم از نتیجه کوزه های جذابمون که دیدین با کمترین مواد تونستیم 3 تا کوزه ساده رو تبدیل بکنیم به این کوزه های پتینه جذاب. حالا همونطور که گفتم خودتون توی خونه نسبت به حالا سلیقه خودتون میتونین این رنگا رو کمتر بذارین، بیشتر بذارین، تنوع رنگی رو بالا ببرین. به مرور زمان کاملا قلقش دستتون میاد. یه نکته دیگه هم این که وقتی کارتون کامل خوش شد، با وارنیش اسپری یا مایع کل سطح کارتون رو وارنیش بزنین که دیگه فیکس بشه و خیالتون کاملا راحت بشه. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. ممنون میشم اگر دوست داشتین حتما لایکش کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.